در موج برنامه اطلاعاتی خبر. پرزیدنت مملکت گفتند چرا انتقال برق را تابستانی گذشته به همسایه‌ها موقتا قطع کردند. در تاجیکستان روز تئاتر تاجیک تجلیل می شود. آژانسی ضد فساد منصبداری حکومت دیوشتیج را با اتهام قلابی بازداشت نمود. صدمه مرگبار در راه دوشنبه خاروق، ماشین به دریا سرازیر شد و 3 مسافر فوت. از کرونا ویروس در روسیه رکوردی شد. 1178 مورد در یک روز. کشته شدن یک فرمانده پرقدرت طالبان در ترکیش بیمارستانی کابل. طلبات به ذخیره‌های آب و نیروی برق بنابر تغییریابی اقلیم می‌افزاید. در این باره رئیس جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در نشست سطحی بلند اوید به آب و اقلیم در گلاسگو اظهار داشتند. پرزیدنت مملکت قید نمودند که زمستان‌های ما بیشتر سرد و طولانی و فصل تابستان گرم و خشک گردیده ایستاده است. وابسته به این حالات در منطقه طلبات به نیروی برق و ذخیره‌های آب به طور نظر افزایش یافته است. سروری دولت گفتند تاجیکستان به پشتیبانی ائتلاف آب و اقلیم در حمایت و حفظ پریخ‌ها امیدوار است. با تاکید پرزیدنت مملکت دور هیدرولوژی نیز تغییر یافته ایستاده است که در منطقه باعث دیگر شدن جریان دریاها هم از لحاظ حجم و هم از لحاظ زمان می‌گردد. در چنین وضعیت اقتدارهای موجود استحصال نیروی برق و تنظیم ذخیره‌های آب در منطقه نمی‌توانند طلبات روزافزونی اهالی و اقتصاد را قانع گردانند. همزمان با گفته پرزیدنت مملکت زمستانی بر محل سرد و طولانی سالی روان کشور را با مشکلات نو روبرو ساخته، بر ضمن خشکسالی شدید در بعضی کشورهای منطقه باعث تلف یافتن ضرورت‌های کشاورزی و سرشمار زیادی چاروا گردیده است. پرزیدنت مملکت یادآور گردیدند که قبلا در تاجیکستان پیشنهاد شده بود که سال 2025 سال بین المللی حفظ پریخ‌ها اعلان شده، همچنین برای حفظ پریخ‌ها تدبیرهای ضروری تهیه کرده شود. یکی از آنها تأسیس فوند مخصوص بین المللی بوده میتواند. با گفته پرزیدنت مملکت تغییریابی اقلیم به زندگی مردم تاثیر جدی میرساند و از طریق ذخیره‌های آب به اقتصادیات نیز تاثیر میرساند. علاوه بر این پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از خطر آبشوی با سرعت پریخ‌ها هشدار دادند. پریخ‌های ما زود آب میشوند. تا امروز از 14,000 پریخ در تاجیکستان بیش از 1000 کاملا آب شده است. شرح داد سروری دولت. وضعیت ناگزیر بدتر می شود. پرزیدنت مملکت قید نمودند که در طول 10 سال حجم عمومی پریخ‌ها در جمهوری که بیش از 60% ذخیره آبی منطقه آسیای مرکزی را تشکیل می دهند قریب 3.1 کم شده است. در تاجیکستان 5 نوامبر از روز تئاتر تاجیک تجلیل می کنند. خبر می دهد وزارت فرهنگ. با اطلاع منبع چهاربینی فرهنگی به این مناسبت در تئاتر دولتی جوانان تاجیکستان به نام محمد جان واحدوف برگزار می‌گردد. وزارت میگوید همه مخلصان و هواداران نمایش‌های تئاتری می‌توانند در این روز به تئاتر به نام واحدوف بروند. مورد به ذکر است که در نامه‌های سال جاری در تئاترهای کسبی کشور 26 اثر نو به صحنه گذاشته شد که از این شماره در تئاترهای پایتخت 6 و در مضافات‌ها 20 نمایش روی صحنه آمد. در تاجیکستان جمعاً 18 تئاتر کسبی، 6 تا در شهر دوشنبه، 7 تا در ولایت سوخت، 4 تا در ولایت ختلان، 1 تئاتر در ولایت مختار کوهستانی بدخشان فعالیت می‌کنند. علاوه بر این 4 تئاتر دیگری کسبی نیز تأسیس داده شده است. آژانسی ضد فساد در تاجیکستان یک کارمند حکومت نوحه دیوشتیج را بازداشت کرده است. با اطلاع دفتر مطبوعاتی آژانسی SSS در منصب راهبری دستگاه رئیس نوحه دیوشتیج فعالیت کرده از مقام خدمتیش سوء استفاده کرده است. گفته می شود او در دوره فعالیتش با راه فریب و سوء استفاده باوری از شهروند برای در مساحت 2627 متر کوادراتی جدا کرده دادن قطعه زمین با مقصد ساختمان میدانچه ورزشی و حفظ شناوری در یک چند حالت در مجموع مبلغ 102,702 سامانی را گرفته به شهروند ضرری مخصوصاً کلانی مادی رسانیده است. وابسته به حالت مذکور نسبت سیاسی با ماده 247 قسم 4 بند ب کدکس جنایی تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده بعدی به انجام رسیدن تفتیش پیشکی آن به تصدیق فکری عیبدارکنی به سود ارسال کرده شده است. در صورت تصدیق اتهام بر اساس این ماده به بازداشت شده جریمه به اندازه از 87 تا 131,000 سامانی و یا از 8 تا 12 سال زندان با مصادره مال و ملک تهدید
تهدید میکند. در شهرهای دوشنبه روشنخوروغ صدمه مرگباری نقلیاتی رخ داد. خبری صدمه نقلیاتی را دفتر مطبوعاتی کمیته حالتهای فوق‌العاده نشر کرده ذکر نموده است که حادثه ناخوش روز 1 نوامبر در کیلومتر 474 این شهر رخ داده است. منبع می‌افزاید ماشین تمغه تویوتا خوندا که با نیروگاهی برقی آبی روغن متعلق است در موضع دهه شیپدی ناحیه روشن به دریای 5 سرازیر شده است. سبب سرازیر شدن این ماشین به دریا را کمیته حالتهای فوق‌العاده نگفته است. این نهاد در ادامه قید نموده است که در نتیجه سرازیر شدن ماشین راننده با مسافران خود در جای حادثه به هلاکت رسیده است. کمیته حالتهای فوق‌العاده میگوید 2 نفر از مسافران در گذشته این ماشین ساکنان ناحیه رشدقلعه و یک تن دیگر ساکن ناحیه یوغون بوده است. تفصیلات بیشتری این حادثه فعلا در دست نیست و مقامات داخلدار مشغول تحقیق قضیه هستند. در روسیه شبانه روز گذشته موارد فوت از کرونا ویروس رکوردی شد. ستاد فوری مبارزه علیه این وبا خبر داد که در 24 ساعت اخیر دست کم 1178 نفر جان داده است. علاوه بر این شبانه روز گذشته 39008 مورد سرایت کرونا ویروس آشکار شده است. گفته می شود اکثری حالتهای گرفتاری با کرونا ویروس در مسکو 5736 نفر، سن پترزبورگ 3066 نفر ثبت شده است. ضمناً از اوایل بروز این مریضی در روسیه 240871 نفر فوت دیده است. همچنین 7,412,631 بیماری کرونا ویروس در روسیه شفا یافته است. یکی از فرماندهان نیروهای طالبان در کابل در پی حمله به بیمارستان نظامی در افغانستان کشته شد. خبر می‌دهد یک منبع این گروه به ریان است. بنابر اطلاع فرانس پرس فرمانده کشته شده حمدالله مخلص میباشد. طالبان مرگ او را رد میکنند. احمدالله مخلص نخستین عضو طالبان بود که پس از سقوط کابل وارد ارگ شد و به کرسی اشرف غنی تکیه زد. گفته می شود او مسئول کلی اردوی کابل بود و در بین فرماندهان طالبان قدرتی خیلی زیاد داشت. قبلا یک شاهد به خبرگزاری ریان نوستی گفته بود که روز سه‌شنبه یک گروه تروریستان وارد مؤسسه طبی شد و آن را ترک کنیدند. در اینجا تروریستان با اعضای جنبش رادیکالی طالبان درگیر شدند. با گفته همصحبت آژانسی در این حادثه 23 نفر کشته و 50 نفر دیگر مجروح گردیدند. مسئولیت حمله را گروه تروریستی دولت اسلامی به عهده گرفته است. اوایل ماه آگوست طالبان با حمله سریع به نیروهای حکومتی سخت ضربه زد و اوایل تیر ماه تمام مناطق جمهوری را اشغال نمودند. همچنین شب 31 آگوست نظامیان آمریکایی فرودگاه کابل را ترک کرده به حضور تقریباً 20 ساله نظامی آمریکا در افغانستان خاتمه بخشیدند. بعد از آن طالبان حکومت موقتی تشکیل کردند. دیوان وزیران را محمد حسن آخوند راهبری می‌کند که در این زمان حکمرانی اولی طالبان به حیث وزیر خارجه کار می‌کرد و سال 2001 تحت تحریمات سازمان ملل متحد قرار دارد. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.